آیا شما از زردی دندان خود و سیاهی دندان خود شرم دارید؟ غمگین نباشید. طبابت این دندان های خنک گرفته و این چونین سفید کردن دندان ها، این چونین راست کردن دندان های کج شده، دکتر دندان در فدراسیای روسیه شهر مسکو در رقم های روی اکران بوده در تماس باشید. جنت باز میکنن. اولین قدم در جنت میگذارم، جمال بی مثل مانند زیبای الله میبینم. پیغمبر میگه جمال بی مثل مانند الله میبینم. سر در سجده میمونم. پیغمبر صلی الله علیه و سلم در همین حالت بسیار گریه زیاد میکنه، بسیار گریه زیاد. الله میگه ای حبیب من برای چی گریه داری؟ ارفع رأسک و سل ما طبت، سر بردار، هر چی میخواهی و تو میتیب. ایجار جنت میگن، ایجار جنت میگن چیزی بخواهی برای داده میشود که تو شاه بچه جنت هستی، شاه جنت هستی. سر بردار، چی میخواهی و تو میتیب. پیغمبر صلی الله علیه و سلم میگه ای پروردگار من که جنت آمدم در بیرون، آمدم در بیرون. به پیغمبر صلی الله علیه و سلم به داخل جنت هم آمد. میگه خدایا امت، اللهم امتی. الله میگه ای حبیب من برای از امتانت هر کسی را که در دلش مثل دانه گندم اگر ایمان داره بگی بیا جنت. برادر عزیز حالی بسیار عجیبه، این منظره بسیار منظره عجیبه. برای هر امتی در دلش مثل دانه گندم ایمان بیار جنت شد، داخل جنت بدارش. پیغمبر صلی الله علیه و سلم میگه بسیار یار میاره داخل جنت میکنه، با قسم دیگر هم در بیرون میمونه که در دل اونها، در قلب اونها مثل دانه گندم هم ایمان نیست. با میاد پیغمبر صلی الله علیه و سلم میگه سر همین جایی که ماندم همین جا با سر دستش میمونم دهنی در جنت و از الله گریه بسیار میکنم، طلب میکنم. خب میگه حبیبی من سر بردار، هر چی میخوایی میتونم. چی میگوی؟ بگم امتیم که مثل دانه گندم هم ایمان ندارن در بیرون حسابی بود. یعنی نفرایی که مثل دانه گندم هم ایمان نداشت، اما اونا امت من پیغمبر صلی الله علیه و سلم بله ایمانی مثل دانه گندم هم نیست، اما امت من اوج صدا زده سازید، صدا زده سازید. روایت ابن عباس میآید در قیامت میگه 40 سال مردم اینطور رو به رحمت الله میسن. اولین نفری که خدا میپرسه پیغمبره. پیغمبر ما صلی الله علیه و سلم میگه حبیبی من، الله میگه چیکار کنیم به امتت؟ پیغمبر صلی الله علیه و سلم گریان میشه میگه الله امتم 40 سال شده بیتا رو به آسمان رو به رحمت حسابیان، هر چیز زودتر حساب کتابشون رو بگی بیرونشون که طرف 40 سال. در اینجا دویم بار پیغمبر صلی الله علیه و سلم میگه سر میمونم، الله میگه برو در قلب هر امت مثل دانه ارزن اگر ایمان باشه بیار داخل جنت شون، بیار داخل جنت شون. میرم گروهی رو میارم داخل جنت میکنم، اما با گروهی هست که به مثل دانه ارزن هم ایمان ندارن، در بیر حسابیان صدا زدیستیان صدای محمد صلی الله علیه و سلم. پیامبر صلی الله علیه و سلم میگه بار سوم میام سر دست سجده میمانم پیش الله گریه میکنم. الله میگه حبیبی من با چی گریه داری؟ با چی میخواهی؟ میگم خدایا امتیم که مثل دانه ارزنم ایمان ندارن، اما در بیره حسابیان به امید شفاعت من. ان شفاعتی لاهل الکبائر من امتی. پیغمبر صلی الله علیه و سلم گفتن شفاعت من برای گناهکارایی هست که گناه کبیره دارن، اینا رو شفاعت میکنم. الله میگه حبیبی من، حبیبی من ما گفته بودیم تو را رضا میکنیم، گفته بودیم تو را رضا میکنیم. برای در همه امت کسی که ذره ایمان داره خدا الله اقل همین گروه هم بگردانم که ذره که ایمان هم داشته باشید. حبیبی من برای بازار محشر امتت اگر هر کدامیش مثل ذره در قلبش، ذره برادر عزیز میده ترین چیز میگن که میکروسکوپ خطی میبینی، ذره ایمان داشته باشه بیا و شفاعتی تو بردم شد جنت، مالی همینا هست جنت و بچان، جنت مالی تو هست و از امت تو ببر داخل جنت. این محبت پیغمبر صلی الله علیه و سلم. حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم. خدا میگه این پیغمبر در هدایت شما، در نجات شما، در بهشت رفتن شما و در آزادی از آتش شما حریص است، حریص است برای هدایت شما. در زیر همین قصه اهل طایف میارن مفسرین که پیغمبر زدن،
همین امت پیغمبر را لط کرد، سنگسار کرد، زد. پیغمبر صلی الله علیه و سلم دست به دعا برداشت. اگر دعا میکرد برعکس دعا میکرد، خدای مهربان زمین و زمان را به خاک یکسان میکرد. زمین و زمان. راویان میگن خون سر پیغمبر ده همیشه خون سر پیغمبر ای کفشای مبارک در زمین ریخته گیه. این قسم چارش کردن پیغمبر صلی الله علیه و سلم در همین حالت، در همین حالت بسیار ضعیفی، در حالت غضب پر از خون، پیغمبر صلی الله علیه و سلم الله قصه طولانی امکانیتش داد. گفت که هر دعای میکنی ملائکه هایی که همین کوها در اختیارش است، در اختیار تو دادم، دعا کو همین کوها رو بالای سر این مردم میکشن، بالای سر این مردم میکشن. این مردم طایفه نیست میکنن. پیغمبر صلی الله علیه و سلم دست برداشت. اللهم اغفر امتی، اللهم اهدی امتی فانهم لا یعلمون. خدایا امت من دوست میدارم، نمیخوام عذاب شوم. من عذاب شوم میلش امتم عذاب نشوم. خدای هدایت شوم. اینها نمیدانن با کی این کار کردن، نمیدانن. این محبت پیغمبر صلی الله علیه و سلم، این دوست داشتن پیغمبر صلی الله علیه و سلم. ما با این سبب ها باید پیغمبر را دوست بداریم. خدای مهربان که دامل عبدالرؤوف عمر دراز نصیب کنه، صحبت بسیار عالی کرد، بسیار صحبت عالی کرد. اکنون که قاری عبدالقهار هم هست در مجلس ما، انشاءالله چند لحظه حضرت صحبت داشته باشند و همین صحبت خاتمه میکنیم، دعای اخیر انشاءالله میکنیم. حضرت هم